وقتی خیابونا جا مردم شده پر پلیس، مهاجرت میشه تنها میون بر گریز. بهترینه که جای لباس پلو خوری جلو آینه جلیقه ضد گلوله پروف کنی. همه پوست و زبر و کلوف ترکر و کدیل. علنی تر از اینه که بخوام غلوف کنی. مطاق فکر حقیقت ته اولفتونی. فک و پلم کنی یا فک پلم کنی. هرچی گفتیم آقا اینجا غربال میخواد. میبارید کار خودش رو انجام میداد. هر نفر بعد نقص نفر قبله. چه فرقی داره یک با 100 کاندیدا ها؟ کچل حسن کچل آخر سرخل قلا وسط اچل. امنیت میگیره میشه مسخره. وحشت خطری ترین تصمیم تو خلوت بشره. نتیجه جمعی داده ها. ایران قشنگ ولی هم نگاه شازده ها. فضل پدر چه لطفی داره واسه ما که بابا فاضل بود و فرزند شده فاضلاب. دریغا که گرسنه ترینی توی غنی ترین خاک. که دنیا مدرن و ما تو عمیق ترین خواب. که تصویر زشته توی ظریف ترین خواب. که تصمیم ما اشتباه تو ضعیف ترین راه ممکن. در اصل ما بازی چه ما طرفی ما نارسیست آزار پیش افساد. نگو وقتی که بازار هیچه خب دست که بسته باشه پا باز میشه. ما نگاه از اغرب کندیم واسه نجاتمون دغدغه مندیم. ما واسه اینا عینه یه جدول حلیم. میدونن هر جا بریم اینه کفتر جلیم. تصویر رد میشه از زیر چشم همه. تو دست میکشی الباقی رو میکشه لبت. گرختی میاد سراغ نیمه چپت. روز یعنی فقط انتظار پیله شبت. ریزش برق رو سینه شهر تا پیچش برق رو سیمکش برق مدام. یه سواله که زمین شعرمه اینه که آیا بین شکم از بیم شکمه؟ اینه حال ملتی که در از تک به تک حقایق رو میبینه اما علای میله ها. لاله ها خوشکن از اونا که دونست ترسید ریختن به زیر پای ریشه ها. اون که خواب الان بیدار و برعکس اون که همباره بیدار خواب زیر خواب. کل خشم فرو خورده که ازت ساخت یه سمبل صبر. لال و بیدفاع کار پا نمیده پام. زمان بیستاب یه لحظه وانه میست بام. فقط به لطف شرب باد خیس کام. خودم رو گم کردم من لای گیس یار. تنها شک و تردید بار کیسه هام. تو این کشمکش داره پاره میشه لام. می نویسم با علم این که پانویس جام. وای به حال اون که افتاد تو دام این صدا.